عزیزم تو اصلا به من نگفتی بحث کار کردن تو دفتر آقا شهیار پیش اومده. چی میگفتم؟ تا لحظه آخر معلوم نبود دانیال قبول کنه یا نه. بعد؟ معلوم نیست چطوری قبول کرد. همین که رفت اداره از اونجا زنگ زد، گفت پاشو برو. ببینش حالا چه خوشگل کرده. میخوای کار کنی یا آتیش بسوزونی؟ باشه دیگه روحامو بهت میسپارم. فقط همین یه روزه. از فردا پرستار میگیریم دیگه، مشکلی نیست. مشکلی نیست عزیزم. باشه موقع برگشت از اداره میام میبرمش. باشه مشکلی نیست. روحام من دارم میرم، خاله رو اذیت نکنی خب؟ خدافظ. فعلا. راستی ببین این گردن من واقعا اصله؟ آره بابا کاملا اصله.